اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امام علی علیه السلام می‌فرماید که در مقابل 7 گروه از انسان‌ها بعضی از کارها را انجام ندی تا سعادتمند شونی. یعنی در مقابل 7 گروه 7 کار را انجام ندی تا سعادتمند شونی. 1. در مقابل و در حضور افرادهایی که فقیر هستند، نادار هستند و پیسه ندارند، در مقابل زو مال و اموال خو کست فریاد چی نزن، دم از مال خو نزن، دم از اموال خو پیسه خو کست نزن. 1. 2. در حضور بیمار سلامتی از خود کست روخشی نکش. ما صحیح استم، ما صحیح و سلامت استم. امکان داره که یک روز تو هم به بیماری گرفتار شونی. 2. 3. در مقابل ناتوان، اونهایی که ضعیف است، در مقابل زو قدرت نمایی نکو. امکان داره که یک زمان تو ناتوان شونی. 3. در برابر غصه دار خوشحالی نکو. یکو کس دقار است، در اونجا تو کست مسخره کنی، خوشحالی کست کنی. نه، او دقار است، او تیم تو ده خوشحالی نکو که ممکنه که تو را ضربه بزنه، یا ممکنه وقتی که ممکنه تو دقار بایی او تو را مسخره کنه یا تو اونجا خوشحالی کست کنی. باز مگه در برابر زندانی آزادیت را جلوه نکو. کسی که در قید است، کسی که در جیل است، اونجا بگی که ما خو والله او کار نکردم که امروز ما در جیل نیستم. چرا؟ چون که امکان داره که تو هم یک روز از خاطر یک چیز دمنی جیل کست باری. در حضور افراد بی بچه از بچه های تعریف نکو. کسانی اولاد ندارن، خدا اولاد نداده شیره، مصلحت بده اولاد نداده شیره، خدا تو اولاد داده. در مقابل از نگی که ما خو صاحب 5 اولاد هستم، ما خو صاحب 6 اولاد هستم. امکان داره که اولاد از گیرست تو هم گرفته شونه. شما تو که نزانی من امام علی علیه السلام چقدر خوبصورت، چقدر بهترین انداز مو شما را امو طریقه زندگی را مو شما یاد میده که مو شما چطور زندگی کسته کنی، چطور زندگی کنیم. پروردگار عالم مور توفیق بده که نکاتی که مگم مو اینا رو بریشی عمل کسته کنی و اینها رو میخ پیاده کنیم تا مو هم این زندگی مو صحیح شونه، تا مو مردم ها را کسته دل آزاریشی سبب شی نشنی و تا او دنیای مو هم کسته خوب شونه، قبر و قیامت مو خوب شونه، عالمی برزخ مو خوب شونه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.